اخبار اقتصادی ایران و جهان. بنابر آخرین گزارش، با پرداخت 79 دلار در سال و دریافت یک شماره تلفن مخصوص از هر نقطه ایران می توانید مستقیما نامحدود بدون گرفتن پیش شماره با کشورهای آمریکا، کانادا و اروپا تماس تلفنی برقرار کنید. برای اطلاع از جزئیات این خبر می توانید در آمریکا با تلفن 1-800-267-1350 و در اروپا با کاستومر سرویس ما در انگلستان 0203-608-4800 Magic Till تماس حاصل نمایید. Magic Till، یکی از معتبرترین مراکز ارتباط تلفنی در جهان. Magic Till. همینان عزیز، سلام عرض کردم شما که در سراسر کالیفرنیا هر جایی که زندگی میکنید، برای اخذ وام منزل، آپارتمان و تجاری به ما زنگ بزنید. ما اگر حتی اگر شما جاهای دیگه هم قبولتون نکردن، ما سعی میکنیم شما رو اوکی بکنیم. زنگ بزنید، در خدمتتون هستیم. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31 818-344-5050 از شبکه جهانی تلویزیون پارس. درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با مشروع خبرهای از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. امروز دوشنبه 18 دسامبر 2023 میلادی، برابر است با 27 آذر ماه سال 1402 خورشیدی. گزارش‌ها حاکی از اختلال گسترده و سراسری در جایگاه‌های سوخت شهرهای مختلف ایران و توقف کامل عملیات سوخت‌رسانی به وسایل نقلیه است. گروه هکری گنجشک درنده مسئولیت حمله سایبری به سیستم سوخت‌رسانی ایران را بر عهده گرفته است. این گروه در حساب خود در شبکه اجتماعی ایکس و کانال تلگرامیش نوشت: ما گروه گنجشک درنده بار دیگر سیستم سوخت‌رسانی ملی رژیم جمهوری اسلامی را هدف حمله سایبری قرار دادیم. خامنه ای، همانطور که قبلا تذکر دادیم، در مقابل تحریکات شرورانه تو در منطقه عکس‌العمل نشان خواهیم داد. هکرهای این گروه همچنین میگویند علاوه بر از کار انداختن این سیستم، به اطلاعاتی مانند شناسه ایستگاه‌های سوخت، اطلاعات سیستم‌های پرداخت و شبکه روابط مدیریت ایستگاه سوخت دسترسی پیدا کرده است. جلیل سالاری، معاون وزیر نفت ایران، امروز دوشنبه با تایید این حمله سایبری گفت جایگاه‌های سوخت کشور در حال حاضر به شکل آفلاین فعالیت می‌کنند و امکان استفاده از کارت‌های سوخت شهروندان وجود ندارد. سخنگوی صنف جایگاهداران سوخت هم در گفتگو با خبرگزاری تسنیم با تاکید بر سراسری بودن اختلال گفت عرضه بنزین و گازوئیل در برخی جایگاه‌ها متوقف شده است. گروه گنجشک درنده اعلام کرد پیش از انجام این حمله سایبری، با ارسال پیام به مجموعه‌های خدمات اورژانسی مانند رانندگان اورژانس و آتش نشانی به آنها هشدار لازم را داده است و به همین خاطر هم تمام ظرفیت سیستم سوخت‌رسانی را از مدار خارج نکرده است. سازمان حقوق بشر ایران مستقر در نروژ نسبت به اجرای قریب الوقوع حکم اعدام سمیرا سبزیان که یک هفته قبل به تعویق افتاده بود هشدار داد.
این سازمان حقوق بشری ضمن اشاره به افزایش شمار اعدام ها در ایران از مردم و فعالان مدنی و جامعه جهانی دعوت کرده تا با راه اندازی کارزارهای مخالفت با اعدام و واکنش سیاسی برای نجات جان سمیرا سبزیان و دیگر زندانیان در انتظار اعدام تلاش کنند. سمیرا سبزیان که در 15 سالگی ازدواج کرده متهم است که در سال 1393 همسرش را به قتل رسانده و 10 سال است که تحت حکم اعدام در زندان بوده است. عبدالرسول پورعباس رئیس سازمان سنجش روز دوشنبه 27 آذرماه در اعتراض به بازگشت به تحصیل داوطلبان مشکوک به تقلب در کنکور از سمت خود استعفا کرد. بر اساس حکم یک شعبه دیوان عدالت اداری 35 کنکوری مشکوک به تقلب اجازه تحصیل در دانشگاه را پیدا کردند. عبدالرسول پورعباس رئیس مستعفی سازمان سنجش در متن استعفایش نوشته از آنجا که عمل به احکام دیوان لازم و ضروری است و سوی دیگر سازمان سنجش عملاً توانایی اجرای این حجم از برگشت به تحصیل متقلبان را ندارد، تصمیم به کنارگیری از ریاست سازمان گرفته تا شرایط برای فرد دیگر جهت اجرای احکام صادر شده فراهم شود. در سالهای گذشته و همزمان با برگزاری آزمون‌های ورودی دانشگاه در ایران، گزارش‌های متعددی درباره فروش سوالات و تقلب از سوی داوطلبان در رسانه‌ها منتشر شده است. در پی انتشار یک نظرسنجی مبنی بر مخالفت اکثریت مردم با اعمال حجاب اجباری و لایحه موسوم به حجاب و عفاف در وبسایت متعلق به روزنامه شرق، مهدی رحمانیان مدیر مسئول این روزنامه در دادگاه جرایم سیاسی و مطبوعاتی مجرم شناخته شد. اکبر نصراللهی سخنگوی هیئت منصفه دادگاه‌های سیاسی و مطبوعاتی گفته است که اتهامات مهدی رحمانیان نشر مطالب خلاف واقع موضوع شکایت دادستانی تهران در مورد تیتر نادرست مخالفت 84% با الزام زنان به رعایت حجاب در تاریخ 3 آبان 1402 است. شبکه شهر روز 2 آبان ماه با استناد به نظرسنجی خود از مخالفت 84% مردم با حجاب اجباری زنان خبر داد و گفت که نظرسنجیش با مشارکت بیش از 12300 تن از مردم انجام شده است. این نظرسنجی بعد از آن منتشر شد که جمهوری اسلامی لایحه‌ای را موسوم به عفاف و حجاب در مجلس شورای اسلامی به تصویب رسانده و قصد دارد که محدودیت‌ها را در این زمینه بیشتر کند. معاون سازمان حفاظت محیط زیست ایران میگوید که برای حفظ یوز پلنگ ایرانی حداکثر 5 سال فرصت وجود دارد. به گزارش همشهری آنلاین، حسن اکبری معاون محیط زیست طبیعی و تنوع زیستی سازمان حفاظت محیط زیست روز دوشنبه گفت با توجه به ضعیف بودن جمعیت پایه یوز، تعداد محدود خانواده‌ها، محدودیت تعداد یوزهای نر و ضعف ژنتیکی ناشی از درون‌آمیزی، فرصت بسیار کمی برای نجات این گونه از پرتگاه انقراض داریم. اکبری در ادامه گفت که خطرات طبیعی و انسانی از جمله تصادفات جاده‌ای به تهدید بیشتر یوز پلنگ ایرانی دامن می‌زند و افزود به نظر نمی‌رسد که بیش از 4 تا 5 سال برای حفظ این گونه ارزشمند وقت داشته باشیم. یوز پلنگ ایرانی یا آسیایی زمانی در مناطق وسیعی از آسیا پراکنده بود، اما در حال حاضر در فهرست جانوران در استانه انقراض اتحادیه بین‌المللی حفاظت از طبیعت قرار دارد. آمار دقیقی از تعداد یوز پلنگ‌های موجود در ایران در دست نیست. حسن اکبری در سال 1400 تعداد یوز پلنگ‌های ایرانی را 12 قلاده اعلام کرده بود، در حالی که آمار این گونه در اواخر دهه 1380 تا 100 قلاده هم برآورد شده بود. داده‌های شرکت کنترل کیفیت هوا در روز دوشنبه 27 آذرماه نشان می‌دهد که میانگین کیفیت هوای مناطق 22 گانه تهران به شاخص 152 رسیده و وضعیت 9 شهر استان تهران در وضعیت قرمز و ناسالم قرار دارد. همزمان سازمان هواشناسی نسبت به افزایش آلودگی هوا در 10 کلان شهر کشور تا روز اول دی ماه هشدار داد. بر اساس داده‌های شرکت کنترل کیفیت هوا، 17 ایستگاه سنجش کیفیت در مناطق شهر تهران وضعیت قرمز آلودگی هوا را نشان می‌دهد.
سازمان هواشناسی با صدور هشدار سطح زرد از افزایش غلظت آلاینده‌های جوی و کاهش کیفیت هوا تا روز جمعه اول دی ماه خبر داده و گفته که این شرایط جوی برای روز دوشنبه در اصفهان، اهواز و یزد و برای روز سه‌شنبه در تهران، عراق، اصفهان، اهواز و یزد پیش بینی شده است. این شرایط جوی برای روز چهارشنبه در تهران، کرج، اصفهان، اهواز، سمنان، مشهد، یزد و عراق، برای پنجشنبه در تهران، کرج، سمنان، اصفهان، اهواز، یزد، مشهد، عراق و تبریز و برای جمعه در تهران، کرج، قزوین، سمنان، اصفهان، اهواز، مشهد و یزد ادامه خواهد داشت. بحران آلودگی هوا در تهران و دیگر شهرهای بزرگ ایران به حدی افزایش یافته که دولت مجبور شده آموزش حضوری را در برخی مدارس و مراکز آموزشی پایتخت و تعدادی از شهرها تعطیل کند. بینندگان عزیز، در لحظه توجه شما را به پیام‌های بازرگانی جلب می‌کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. شمایی که بیزینس رو در دوران سخت و طاقت فرسای کرونا حفظ کردید و حقوق تمام کارمندانتون رو به طور کامل پرداخت کردید، حالا نتیجه اون رو ببینید. دولت به شما در ازای هر کارمند 26,000 دلار پرداخت میکنه. بله، 26,000 دلار. آیا شما در زمان پندمیک باز بودین و حقوق پرسنلتون رو پرداخت میکردین؟ بله، ما در زمان پندمیک باز بودیم و به همه کارمند و کارگرامون حقوق پرداخت میکردیم و همه اونها روی پیرول بودن. فقط با تکس رزولوشن پلاس مشاغل خود را زنده و پویا نگه دارید. خدا رو شکر IRS از طریق ERC بابت هر کارمند و کارگر به ما تا مبلغ 26,000 دلار پرداخت کرد که ما ازشون خیلی متشکریم. 866-909-001. اگر تا حالا برنج های متنوع رو امتحان کرده اید، وقتش رسیده که برنج باسماتی دانه درشت دیبا را انتخاب کنید. برنج هندی دیبا در 2 اندازه‌های مختلف در فروشگاه های ایرانی در دسترس شماست. برنج دیبا با طعم و بوی ممتاز خود جلوه خاصی به میز ناهار و شام شما خواهد داد. چه برنجی، چه عطر و بویی. برنج باسماتی دیبا، بهترین بهترین ها. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31، 818-344-5050، از شبکه جهانی تلویزیون پارس. چنانچه املاک یا اموالی در ایران دارید و امکان سفر به ایران را ندارید، ما در کنار شما هستیم تا با خیالی آسوده کلیه دارایی شما را به شما برگردانیم. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعت. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می‌کنم. خبرگزاری فلسطینی وفا امروز دوشنبه گزارش داد که در ادامه بمباران سنگین غزه از سوی اسرائیل، ده‌ها تن در چندین منطقه در نوار غزه کشته و زخمی شدند. وفا به نقل از منابعی در بخش بهداشت گزارش داد که بیش از 100 غیر نظامی که بیشتر آنها زن و کودک بودند، در بمباران جبالیا در شمال غزه توسط اسرائیل کشته و دست کم 20 تن زخمی شدند. ارتش اسرائیل می‌گوید تا روز گذشته به بیش از 150 هدف مرتبط
با گروه افراطی حماس در نوار غزه حمله کرده است. به گفته ارتش اسرائیل، انبارهای تسلیحات و مهمات، تونل‌ها و گودال‌های پرتاب راکت از جمله این اهداف بوده و یک هواپیمای ارتش اسرائیل هم یک گروه تروریستی مشکوک را در منطقه خان یونس در جنوب غزه شناسایی کرده و یک تک تیرانداز را در یک حمله هوایی کشته است. در خبر دیگر، ارتش اسرائیل میگوید که 5 میلیون شکل جدید اسرائیل پول نقد را در یک چمدان در خانه یکی از اعضای ارشد حماس پیدا کرده است. ارتش اسرائیل میگوید نیروهای یکی از واحدهای ارتش که به واحد ارباح نیز معروف است، این اسکناس‌ها را در جبالیا در شمال غزه کشف و ضبط کردند. از سوی دیگر، وزارت بهداشت فلسطین در رام الله روز یکشنبه اعلام کرد حدود 18800 فلسطینی از روز 7 اکتبر تا کنون در نوار غزه کشته شدند که 70% آنها زنان و کودکان هستند. به گفته این وزارتخانه، آمار یاد شده شامل بیش از 300 پزشک و پرستار و کارکنان بخش درمان، 86 روزنامه‌نگار و 133 تن از کارکنان آژانس امداد و کار سازمان ملل برای آوارگان فلسطینی در خاور نزدیک می‌شود. طبق این آمار، جنگ کنونی در نوار غزه همچنین بیش از 51,000 مجروح بر جای گذاشته و شمار بسیاری هم مفقود الاثر هستند. وزارت بهداشت فلسطین در ادامه گزارش خود عنوان کرد که از 36 بیمارستان نوار غزه تنها 8 بیمارستان آن هم به طور نسبی فعال هستند که همین نیز شرایط درمانی در منطقه را وخیم کرده است. از سوی دیگر، ارتش اسرائیل مدعی کشف بزرگترین تونل حماس در نوار غزه شد که طول آن بالغ بر 4 کیلومتر می شود. اطلاعیه ارتش اسرائیل می گوید که پهنای تونل مورد اشاره آنقدری هست که یک اتومبیل بزرگ از آن عبور کند و تونل تا 50 متری عمق زمین می رسد و به سیستم های مخابراتی و برق و تهویه هوا هم مجهز است. بر اساس این اطلاعیه، تونل کشف شده به داخل اسرائیل راهی ندارد، اما تا 400 متری گذرگاه مرزی ارز در شمال مرز اسرائیل و غزه امتداد می‌یابد. در خبر دیگر، شورای امنیت سازمان ملل متحد امروز دوشنبه در مورد قطعنامه جدیدی رأی خواهد داد که خواستار توقف فوری و پایدار خصومت‌ها در غزه است. پیشنویس این قطعنامه جدید که توسط امارات متحده عربی تهیه شده، خواستار توقف فوری و پایدار خصومت‌ها برای دسترسی ایمن و بدون مانع به کمک‌های بشردوستانه در نوار غزه است. لوید آستن، وزیر دفاع آمریکا، روز دوشنبه وارد اسرائیل شد. به گفته مقامات رسمی، پیش بینی می شود که او برای پایان دادن به جنگ گسترده اسرائیل در غزه و تبدیل آن به یک درگیری محدودتر با مقامات اسرائیلی گفتگو کند. به گزارش رویترز، آستن بعد از حملات غافلگیر کننده حماس در 15 مهر ماه از حق دفاع اسرائیل حمایت کرده است، اما او همچنین به طور فزاینده‌ای درباره وضعیت اسفبار غیر نظامیان در غزه و افزایش تلفات ناشی از حملات اسرائیل سخن گفته است. آستن بعد از ورود به اسرائیل در شبکه اجتماعی ایکس گفت که از مذاکرات خود با بنیامین نتانیاهو، نخست وزیر اسرائیل، و یوآف گالانت، وزیر دفاع اسرائیل هم برای تکرار تعهد آهنین آمریکا به اسرائیل و فعال کردن جریان کمک‌ها به غزه استفاده می‌کند. یک کشتی متعلق به یک شرکت نروژی امروز دوشنبه در دریای سرخ هدف حمله قرار گرفت که به گفته مقامات آمریکایی منشأ آن از خاک یمن تحت کنترل حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی ایران بود. به گزارش رویترز، مقامات آمریکایی که نخواستند نامشان فاش شود، گفتند که این کشتی مورد حمله پرتاب‌های متعدد شلیک شده از قلمرو تحت کنترل حوثی‌ها در یمن قرار گرفت. هیچ فرد یا گروهی مسئولیت حمله این کشتی را بر عهده نگرفته است. به گفته مالک این کشتی، در این حمله که موجب آتش سوزی جزئی شد، هیچ شک از خدمه آسیب ندیدند، اما به بدنه کشتی خسارات جزئی وارد شد. این کشتی حامل روغن‌های گیاهی بود و در مسیر به سمت جزیره رانیون در جنوب غربی اقیانوس هند حرکت می‌کرد. حوثی‌ها تهدید کردند که در اعتراض به حمله اسرائیل به غزه، به کشتی‌های مرتبط با اسرائیل حمله می‌کنند و نسبت به حرکت به سمت غزه هشدار دادند، اما مدیر اجرایی شرکت نروژی گفت که این کشتی هیچ ارتباطی با اسرائیل ندارد.
یک شنبه شب به وقت شرق آمریکا یک خودروی ناشناس به یک خودروی شاسی بلند پارک شده که بخشی از کاروان خودروهای رئیس جمهوری آمریکا بود برخورد کرد. این سانحه در نزدیکی ستاد انتخاباتی جو بایدن در شهر برمنگتون در ایالت دلاور رخ داد. به گزارش رسانه‌های آمریکا این خودرو که پلاک ایالت دلاور را داشت با یکی از خودروهای سرویس مخفی آمریکا که برای بستن تقاطع منتهی به ستاد انتخاباتی استفاده می‌شد برخورد کرد. راننده این خودروی سواری نقره‌ای رنگ سپس سعی کرد که به سمت تقاطعی که بسته بود ادامه مسیر بدهد که کارکنان سرویس مخفی خودرو را محاصره و متوقف کردند. راننده خودروی مذکور بعد از محاصره شدن خود را تسلیم ماموران کرد. عبدالفتاح السیسی با کسب نزدیک به 90% از آرا در انتخابات ریاست جمهوری مصر برای سومین دوره 6 ساله به عنوان رئیس جمهوری این کشور انتخاب شد. این انتخابات در حالی برگزار شد که مصر با بحران رکود اقتصادی دست به گریبان است و میکوشد از خطر تشرید و سرریز جنگ غزه که با این کشور هم مزه است جلوگیری کند. برخی رای دهندگان گفتند که بالا گرفتن منازعه در غزه آنها را تشویق کرده که به السیسی رای بدهم. شخصیتی که خود را به عنوان حامی ثبات در منطقه حساس معرفی می کند و به همین دلیل متحدان غربی و کشورهای حوزه خلیج فارس به دولت او کمک های مالی ارائه می کند. بینندگان عزیز بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. درست انتخاب کنید. هیدریلا گروپ، وکیل رسمی دادگاه های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیدری و همکاران، متخصص و برترین در تصادفات و صدمات شدید بدنی. رایتشر، اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت با کارنامه درخشان دریافت میلیون ها دلار خسارت از بیمه ها. دفاتر سامان هیدری، هیدریلا گروپ در شهرهای لس آنجلس، ایرواین، ساکرامنتو و لاس وگاس. 818-818-0707 هیدریلاگروپ.com. با ریسیورهای خود کلنجار نروید. جل باکس HD 500 کامل ترین و ساده ترین ریسیور اینترنتی بدون نیاز به دیش، با بیش از 800 کانال تلویزیونی به زبانهای فارسی، ارمنی، ترکی، دری، آشوری، آذری و کلیه رادیوهای فارسی زبان و بیش از 1,000,000 ساعت فیلم و سریال با وارانتی و قابل استفاده در سراسر جهان. برای سفارش با شماره 818-451-5678 همکنون تماس بگیرید. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. شرکت طلوع عدالت املاک، منوچهر معتمر و همکاران با همیاری وکلای رسمی دادگستری و متخصصین املاک مصادره شده در ایران، دیگر نیاز به خروج از منزل و یا مراجعه به واشنگتن را ندارید. اخذ گذرنامه، تنظیم وکالتنامه فروش در یک هفته، تنظیم صلح نامه، انحصار وراثت و مالیات بر ارث، تنظیم وکالتنامه‌های کلی و کاری، امور بانکی، صلح عمری، فقط در یک هفته. دریافت حقوق بازنشستگی، ثبت ازدواج و طلاق ایرانی، اخذ شناسنامه و کارت ملی در اسرع وقت، اخذ مجوز افک و نقل و انتقال ارز به آمریکا. شرکت طلوع عدالت املاک. تلفن تماس 949-202-7288 949-202-7288. خبرها را دنبال میکنیم.
ارتش اردن اعلام کرده که در درگیری بامداد دوشنبه با فروشندگان مسلح مواد مخدر در امتداد مرز سوریه چند قبضه اسلحه و مقداری مواد مخدر کشف و ضبط کرده است. به گزارش رویترز مقامات گفتند که افراد مسلح با شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی که به دنبال تضعیف امنیت اردن هستند مرتبط بودند. ارتش اردن گفت افراد نفوذی بعد از مشروح کردن چند پرسنل ارتش از مرز فرار کرد. به گفته ارتش سلاح‌های کشف شده شامل تفنگ‌های خودکار و راکت است. بن بالاس وزیر دفاع پیشین بریتانیا هشدار داده که اسرائیل با تاکتیک‌های خود به درگیری در غزه برای 50 سال دیگر دامن می‌زند. او گفته است در حالی که معتقد است تعقیب حماس مشروع است، اما نابودی بخش‌های وسیعی از غزه و مجازات جمعی مردم و جابجایی اجباری غیر نظامیان امری مشروع نیست. این نماینده ارشد حزب محافظه‌کار بریتانیا در مقاله‌ای در روزنامه دیلی تلگراف نوشت که اسرائیل در معرض خطر تضعیف مبنای قانونی اقدامات خود در غزه است. او گفت اگر بنیامین نتانیاهو فکر می‌کند که کشتار ناشی از خشم مشکلات را حل می‌کند، در این صورت سخت در اشتباه است. یک مرد 30 ساله در بریتانیا بعد از آنکه جلوی عدسه خود را با بستن دهان و کیپ کردن بینی گرفت، دچار پارگی نای شد و مجبور شد که مدتی در بیمارستان بستری شود. این مرد بعد از جلوگیری از عدسه بلافاصله احساس درد شدیدی در گردن می‌کند که مجبورش می‌کند به اورژانس مراجعه کند. نتایج آزمایش‌ها و تصویربرداری‌ها نشان داد که نای مرد سوراخ شده است. این نوع آسیب معمولاً در اثر ضربات فیزیکی یا حوادث جراحی یا لوله‌گذاری برای تنفس یا تغذیه ایجاد می‌شود و بنابراین مورد مذکور اولین نمونه ثبت شده در اثر عدسه است. پزشکان هشدار می‌دهند که نگه داشتن عدسه در مواردی می‌تواند به آسیب‌های جدی و خطرناک بیانجامد. بر اساس گزارش‌ها افراد بابت این عمل دچار شکستگی دنده، پارگی پرده گوش و حتی پاره شدن مورک‌های مغز شدند. به گفته یه دانشمندان، یک کلونووا که انفجار ناشی از برخورد دو ستاره نوترونی به یک دیگر است، در فاصله 35 سال نوری از زمین میتواند به صدور پرتوهای شدید کیهانی بیانجامد که حیات روی سیاره را برای هزاران سال از بین ببرد. دانشمندان دریافتند که پرتوهای کیهانی حاصل از این پدیده به طور بالقوه مرگبار هستند. اگر یک کلونووا در فاصله 35 سال نوری از زمین اتفاق بیفتد، از روی زمین قابل مشاهده خواهد بود، چون این پدیده‌ای تمام فناوری‌های الکترونیکی را مختل می‌کند و بیش از یک ماه در آسمان روشن می‌ماند. پرتوهای کیهانی ذرات بارداری هستند که به طور پیوسته زمین را بمباران می‌کنند. منبع آنها هم خورشید خودمان و هم پدیده‌های کیهانی دوردست هستند. با وجود پرتوهای کیهانی حاصل از برخورد نوترونی در فاصله نسبتاً نزدیک به منظومه شمسی چنان قوی هستند که می‌توانند حیات را نابود کنند. با این وجود دانشمندان تأکید می‌کنند که احتمال روی دادن چنین روز قیامت کیهانی بسیار پایین است. بینندگان عزیز، به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر می‌کنم از همکارم در اتاق برمان آقای سپهر. روزگار خوشی رو براتون آرزو می‌کنم.